آب و هوای اصفهان، زیبایی و هنرش، داغی آفتاب و گرمای خلق و خوی مردم اون، شانته دوست هلندی منو بد جوری گرفتار خودش کرده. میگه اگه میدونستم اصفهان این همه زیباست، زودتر از اینها میومدم. این هوای دلپذیر، اخلاق خوش مردم و این همه آثار زیبای تاریخی هیچ کجا پیدا نمیشه. There's a saying in Iran, Isfahan nisf jahan, which means Isfahan is half the world. کدوم پایتخت جهان از نظر زیبایی و هنر میتونه با اصفهان همسری کنه؟ پایتختی مقتدر و مستقل، حاصل رشادت و تهور شاه اسماعیل صفوی که ایرانی ترین سلسله بعد از ساسانیان رو پیریزی کرد. And the number 40 signifies abundance and multiplicity in Iranian literature. هر کدوم از این ستون‌ها که پایه‌های این سقف زیبا رو تشکیل میدن، تنه یک درخته که با این دقت و زیبایی تراشیده شدن بدون اینکه با هم مو بزنن. اینجا 20 ستون هست، اما بهش میگن 40 ستون، چون 20 ضرب در 2 میشه. چرا ضرب در 2 میشه؟ چون تصاویر این 20 ستون میفته توی استخر و 20 ستون معکوس هم میشه اونجا دید. رقابت باغ‌ها، رقابت در جلوه‌گری و زیبایی بدون حسادت. بهترین تعریفش اینه: هنر در اصفهان سخاوتمندانه به انسان هدیه میشه و امروز در هر گوشه این شهر هنر با انسان حرف میزنه.
Inside the Jahalsutun Palace. اینجا ضیافتی از تابلوهای نقاشیه، یک مجموعه زیبای بی همتا که در هیچ کجا دیده نمیشه. کار استاد هنرمند عصر صفوی رضا عباسی، یک نبوغ تمام عیار. تابلوی جنگ کرنال با تاکتیک خیره کننده نظامی نادرشاه افشار، جنگ چالدران، پیکار شمشیر قزلباش با توپ عثمانی و دلاوری شگفت‌انگیز شاه اسماعیل صفوی، یک مرشد کامل. This is the reception scene of Nader Muhammad Khan. ضیافت شاه عباس دوم به افتخار نادر خان پادشاه ترکستان که به دربار سلطان صفوی به پناهندگی آمد که قلمروی از دست رفته خود را به چنگ آورد. تابلوی به تخت نشستن شاه عباس کبیر، معمار واقعی مجد و عظمت سلسله صفوی. مسجد جامع اصفهان، مسجد جامع عتیق یا مسجد جمعه. این مسجد در بخش قدیمی اصفهان، ضلع غربی خیابان هاتف و در انتهای بازار بزرگ واقع و یکی از برجسته ترین آثار معماری ایران و جهان است. از آنجا که بخش‌های مختلف آن در دوران‌های مختلف تاریخی ساخته و پرداخته شده‌اند، مجموعه حاضر همچون موزه بزرگی معرف روند تحول و تکامل معماری ایران در دوره اسلامی است. بنای اولیه مسجد مربوط به قرن دوم هجری است که توسط اعراب قبیله تیران ساخته شد. در سال 226 هجری قمری در عهد خلافت معتصم عباسی مسجد بازسازی شد. سپس ابو علی فرزند رستم آن را در زمان خلافت مقتدر وسعت بخشید. بر پایه تحقیقاتی که انجام شده، ساختمان این مسجد در زمان آل بویه در قرن 8 میلادی شروع شده، یعنی قبل از سلجوقیان، و حتی در این محل نشانه هایی از معماری قبل از اسلام هم دیده شده. بنای کنونی مسجد جامع اصفهان با 22,000 متر مساحت، با نقشه‌های چهار ایوانی، گنبدخانه‌های جنوبی و شمالی، شبستان‌های متعدد، مدرسه، ورودی‌ها و تزئینات غنی، یک منظومه بزرگ روحانی است. صفه درویش در ایوان شمالی، صفه شاگرد در ایوان شرقی، صفه استاد در ایوان غربی، محراب الجایتو، شبستان زمستانی و شبستان صفوی، هر یک در نوع خود از لحاظ ساخت، معماری و تزئینات بی‌بدیلند.
مسجد دارای 8 ورودی است که در دورانهای مختلف ساخته و پرداخته شده است. قدیمی‌ترین ورودی مسجد در شمال شرقی مسجد واقع بوده است. اهمیت این ورودی در کتیبه است که با آجر و به خط کوفی به جای مانده که حکایت از تعمیر مسجد پس از آتش سوزی سال 515 هجری قمری دارد. اکنون ورودی اصلی مسجد در طرف خیابان هاتف دارای سکوهای سنگی و سردر قطاربندی و تزئینات کاشی است. صحن مسجد به ابعاد 60 در 70 متر دارای ایوانهایی در 4 جهت اصلی، رواق‌ها و غرفه‌های 2 طبقه در اطراف و 2 حوض است. در داخل سرسرای محراب جلو، موزاییک‌هایی که به کار رفته متعلق به قرن 14 میلادی، یعنی 600 سال پیش. این سنگ‌کاری‌ها و حجاری‌ها هم مربوط به همون دوره است. ایوان صفه صاحب به ابعاد 12x12 متر با پوشش گهواره‌ای در ضلع جنوبی صحن واقع است که به گنبدخانه نظام الملک پیوسته است. سطح این ایوان در دوره اوزون حسن با کاشی‌های زیبا معرق و مقرنس‌کاری شده است و ارتفاع هر یک از مناره‌ها 35 متر است. در روزگار صفویه بخشی از کاشی‌کاری این ایوان تجدید شد و کتیبه‌های جدیدی به آن اضافه گردید. گنبدخانه نظام الملک در حدود سال 473 هجری قمری توسط خواجه نظام الملک وزیر معروف ملک شاه سلجوقی بنا گردیده است و علی‌رغم الحاق ایوان و تزئینات دیگر اصالت خود را به طور کامل حفظ کرده است. بر اساس آنچه از کتیبه در میابیم، سازنده مسجد خواجه نظام الملک حسن ابن علی ابن اسحاق و اجرا کننده آن ابوالفتح احمد ابن محمد خازن بوده است. خواجه نظام الملک وزیر با تدبیر عصر سلجوقی نزدیک 30 سال وزارت آل برسلان و پسرش ملک شاه را بر عهده داشت و به سمت خواجه بزرگ و سید الوزرایی رسید. جمیع امور مملکت به دست توانای او انجام می گرفت. کاردان، دیندار و نیکوسیرت بود. در بیشتر شهرهای اسلامی به ایجاد مساجد و مدارس پرداخت. طوس، هرات، نیشابور به نظامی‌های خود می‌بالیدند و بغداد بیشتر از دیگران به خود می‌بالید. گنبد و ستون‌های اون در قسمت صحن جنوبی که در قرن نهم ساخته شده. گنبد مسجد دقیقاً دارای مختصات و ویژگی‌های معماری عصر سلجوقیه و طراحی و اجرای اون در دوره ملکشاه سلجوقی و وزیر او خواجه نظام الملک صورت گرفته. در کتیبه کاشیکاری زیر مقرنس‌ها به خط ثلث سفید معرق بر زمینه لاجوردی به خط کمال الدین حسین حافظ هروی، از ابوالمظفر شاه طهماسب، از محمد اصفهانی معمار
و از بانوی نیکوکار که اولیا رتبت، اسمت پناه و عفت شعار خوانده شد یاد شده است که به امید ثواب در تزیین بنا نقش مؤثر داشته است. آندره گودار، باستانشناس فرانسوی، تردید نمی کند که شبستان مهراب الجایتو در زمان سلطنت قطب الدین شاه محمود آل مظفر و به فرمان او ساخته شده است. این مهراب با نقش‌های گل و بته و کتیبه در عالی‌ترین درجه استادی و مهارت در گچکاری ساخته شده و از حیث سبک و هم از جهت طرح با مهراب‌های زمان خود متفاوت است. ایلخانان در روزگار فرمانروایی الجایتو در اوائل قرن هشتم بخش‌های از مسجد را تزیین کردند و محراب زیبای گچبری را که یکی از شاهکارهای بی‌نظیر است ساختند. آل مظفر مدرسه، صفه و شبستان شمالی را به آن افزودند. در نیمه دوم قرن نهم شبستان زمستانی به دستور سلطان محمد فرزند بای سنگور تیموری ساخته شد. در اطراف کتیبه این محراب سؤال جابر ابن عبدالله انصاری از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در خصوص اولی الامر نوشته شده است. دنباله این کتیبه پاسخ مشروع پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به جابر ابن عبدالله انصاری است که در حاشیه فرو رفتگی محراب و در دو ردیف نوشته شده است. در ضلع جنوبی شبستان الجایتو محراب گچبری و منبر منبتکاری شده‌ای وجود دارد. منبر بدون تاریخ و محراب در سال 710 هجری قمری ساخته شده است. ابوالغنائم تاج الملک، خسرو فیروز شیرازی، مردی با کفایت و فاضل بود. وزارت ترکان خاتون و سمت کتخدای جامخانه و ریاست دیوان طغرا و انشای سلطانی را به عهده داشته است و یکی از رقبای خواجه نظام الملک به شمار می رفت. رقابت این دو مرد سیاسی تا آنجا کشید که چون خواجه نظام الملک ابتدا گنبد جنوبی مسجد جمعه را بنا نهاد، تاج الملک نیز گنبد شمالی را اندکی کوچکتر ولی ظریف‌تر و زیباتر از آن بنا کرد. Thank you.
آیای اصفهان، نصف جهان. چه سخنها دارم. چه حکایتها داری. شهر افسانه ها. افسانه شهرها. افسون تاریخ. اما تنها با دیدن این شهری که میشه به واقعیت هنر ایران پی برد. اصفهان رو باید دید. بهتر بگم اصفهان شنیدنی یا خوندنی نیست، دیدنیه.